سلام بچه‌ها، اینجا مکانیک شوه. اومدیم با یه قسمت دیگه از آموزش پروژه محور آباکوس. در واقع در این قسمت می‌خوایم راجع به آنالیز استاتیکی ورق کامپوزیت باهاتون صحبت کنم و یک ورق کامپوزیت رو بیام براتون آنالیز استاتیکیش رو انجام بدم، همون چیزی که دارید در تصویر می‌بینید. خیلی خوب، زیاد هم پرحرفی نکنم، بریم که سریع ویدیو رو با هم دیگه داشته باشیم و آنالیز رو انجام بدیم. خیلی خوب، در ماژول پارت قرار دارم. قطعه رو در ماژول پارت ایجاد میکنم. اینجا 3D هستش، 2D پلنر، دیفورمیبل شل، اینم 200 هستش. کانتینیو رو میزنم. مربع رو در واقع خواهم گرفت، میخوام اینجا بهش بازه تعریف کنم. میتونید انگلیسیش کنم. این چیزامو حالا 25 اوکی میکنم. اینم میدم در واقع -25 و منفی. یه چنین مربعی براش خواهم زد. خیلی خوب، حالا در واقع بیام و یک در واقع خط تعریف کنم. مثلا بیام از اینجا تا اینجا یک خط براش بزنم به این صورت. این خط رو حالا از این دستور بیام بیرون با این کار. این خط رو میگیرم، میخوام تبدیلش کنم به در واقع نقطه چین. دان رو میزنم. بله، خط رو به نقطه چین تبدیل شد. حالا میخوام این خط رو فیکس کنم و این دوتا محوری که اینجا برای من وجود داره رو بیام سیمتریکش میکنم، یا در واقع سیمتریک رو براش بزنم. خیلی خوب، این رو انتخاب میکنم. این خط رو فیکس، این رو میگیرم، دان رو میزنم. بله، فیکس شد برای ما. حالا میخوام این دوتا خطی که در واقع در اینجا نه میام از سیمتریک میخوام استفاده کنم. این رو میگیرم، شیفت رو نگه داشتم با اینجا. بله، این دو تا برام سیمتریک میشه به این راحتی و خوشمزه. خیلی خب، حالا بیام از خط استفاده کنم و در واقع اینجا تا اینجا، اینم از اینجا تا اینجا بهش یه چنین خطی بدم. حالا ابعاد اندازه‌اش رو براش انتخاب میکنم. میام اینجا این رو انتخاب میکنم، فاصله این تا این رو میدم 2 برای خودم اوکی میکنم و زاویه‌ای که این داره رو میدم برای خودم 30 درجه بشه. اوکی. خیلی خوب، اینم از این چیزی که براتون ایجاد کردم. حالا میام از دستور میرور استفاده میکنم و این رو نسبت به این خطی که ایجاد کردم میرورش میدم. خیلی خوب، این دستور در واقع میرور ما باید انتخاب بشه. بله، یه چنین چیزی هستش. میرور رو خواهم گرفت. میگه میخوام کپی کنم، نمیخوام حذفش کنم. لاین رو انتخاب میکنم. این لاین هستش. سلکت در واقع اونم سلکتش میکنم، دان رو میزنم. بله، چون این چیزی برای من ایجاد میشه. یه دایرم از اینجا میزنم تا اینجا. شعاع دایره رو میدم 4 اوکی میکنم و یه دایره هم پایین بعد ایجاد کنم، دقیقاً همین جایی که در واقع ایجاد کردم. پس بازم از دستور میرور استفاده میکنم. میخوام کپی بشه برای ما این خط و اینم از اون چیزی هستش که میخوایم. این از در واقع شکلی که ایجاد کردم. حالا از دستور تریم بعد استفاده کنم، این اضافات رو پاک میکنم. خیلی خوب، این از شکل. حالا میام بیرون و دان رو میزنم و قطعه برای ما ایجاد میشه. یه چنین قطعه اومدم براتون ایجاد کردم و نحوه ایجاد شدنش رو هم بهتون توضیح دادم. حالا در واقع وارد ماژول پراپرتی خودمون میشیم و متریال لازم رو برای قطعه تعریف میکنم. متریال لازم استیل هستش، مکانیکال، الاستیک و الاستیک. میام اینجا مدل یانگش هم در واقع میدم 210 ای به توان 3، یعنی 10 به توان 3 هستش. در پوزیشنش هم برام 3 هستش. اوکی رو میزنم و از این دستور میام بیرون، یه سکشن براش ایجاد میکنم. سالید هوموژن هستش. کانتینیو رو میزنم، استیل ما هست. اوکی، حالا بعد متریال انتقال بدم به قطعه. از ازاینمنت استفاده میکنم، نمیخوام ست تعریف بشه. این شکل ما هست، دان رو میزنم. بعد سکشن یک سالید هوموژن استیل و اینم فرام سکشن است. اوکی، خیلی وقتی قطعه سبز بشه یعنی متریال به قطعه اعمال شده. حالا از این ماژول پراپرتی هم استفاده کردم. حالا در واقع وارد ماژول اسمبلی میشم. در اسمبلی کار خاصی به اون صورت نباید انجام بدم. میخوام فقط اینجا باید ایندیپندنس باشه. در مورد اینو کامل باهاتون صحبت کردم در قسمت آموزش 0 تا آباکوس ما. اگر ندیدید ویدیوش رو در واقع در اینجا براتون قرار میدم، حتما بزنید و در مورد اینها ببینید. خیلی خوب، اوکی رو میزنم و اینم از اسمبلی کار. حالا که در واقع هم وارد ماژول پارت شدم، هم پراپرتی براش تعریف کردم، هم اسمبلی بهش دادم، وارد استپ هم میشم و یک استپ یا حلگر مناسب رو هم بهش میدم. استاتیک جنرال هستش، اینیشیال هستش، کانتینیو رو میزنم. اینم در واقع میذارم همین حالت دیفالتش بر من باشه. اوکی میکنم. خیلی خوب، اینم از در واقع ماژول استپمون. حالا در واقع وارد ماژول اینتراکشن میشم و اینتراکشن لازم رو بهش میدم. ابتدا باید در واقع وارد تول بشم و یک رفرنس پوینت در این وسط دایره ایجاد کنم. میام اینجا، رفرنس پوینت اول من این هستش، رفرنس پوینت دوم منم این هستش. خیلی خوب، دو تا رفرنس پوینت براش ایجاد کردم. از این دستور حالا میام بیرون و یک کرییت کانسترین براش میزنم. اینجا میخوام از نوع کوپلینگ هستش برای ما. میخوام این رفرنس پوینت هایی که در واقع ایجاد کردم به صورت کوپل بهش نیرو وارد بشه. کانتینیو رو میزنم، رفرنس پوینت اول رو انتخاب میکنم، دان رو میزنم. میگه در چه چیزی باشه برای ما. نمیخوام نودی باشه یا نقطه براش بدم، میخوام در واقع سرفیس انتخاب کنم. سرفیسی هم که در واقع انتخاب میکنیم این دایره‌ای هستش که در واقع ایجاد کردیم. خیلی خوب، این دایره رو میگیرم، دان رو میزنم.
خیلی خب همین چیزی که هستش میذارم برای من باشه و اوکی میکنم. یه رفرنس پوینت یا نیروی کوپلینگ هم باید اون رفرنس پوینت دومم ایجاد کنم. به همین صورت میرم جلو. خیلی خب این رفرنس پوینت ها رو در واقع براشون ایجاد کردم. حالا از ماژول اینتراکشن میام بیرون و وارد ماژول لود میشم و لود لازم رو براش تعریف خواهم کرد. ابتدا کرییت باندری کاندیشن رو براش تعریف میکنم. مکانیکال هستش، دیسپلیسمنت میخوام بهش بدم. از نوع دیسپلیسمنت هستش برای ما کانتینیو رو میزنم. رفرنس پوینت دوم رو انتخاب میکنم. جهت U1 و U2 رو براش میبندم. نمیخوام در جهت X و در جهت Y رفرنس پوینت دوم رو برام حرکت کنه. فقط در جهت UR3 میذارم برای من باز باشه. خیلی خوب اینجا اوکی رو براش میزنم. برای رفرنس پوینت دوم اولی هم که ایجاد کردم در بالا برای من قرار داره. رفرنس پوینت اول دان رو میزنم. فقط در جهت U1 میبندم. نمیخوام در جهت X برای من حرکتی داشته باشه. فقط و فقط در جهت Y حرکت کنه رفرنس پوینت اول. اینا رو در واقع باز میذارم باشه. اوکی میکنم. خیلی خوب حالا کرییت لود رو در واقع میزنم و یک لود میخوام براش تعریف کنم. لودی که تعریف میکنیم از نوع کانسنتریت فورس هست، یعنی نیروی متمرکز هستش. کانتینیو رو میزنم و یک نیروی متمرکز به رفرنس پوینت اول خواهم داد. دان رو میزنم. در جهت X برای من 0 باشه و در جهت Y فقط میخوام بهش وارد بشه. اونم 1000 تا هست. همونجوری که در مسئله به ما داده. اوکی میکنم و نیرو هم بهش خواهم. خیلی خب حالا وارد ماژول مش میشم به عنوان آخرین ماژولی که در واقع میخوام ایجادش کنم. اپروکسیمیت سایزش رو میدم. در واقع بذارید همین 4 رو بزنم. خورده بزرگ هستش برام، نصفش اوکیه. خیلی خوب اینجا اوکی رو بهش میدم. و در واقع اینجا هم نمیخوام در واقع اینا برای من چیز باشن. اینا برای من در واقع بذارید این سطح رو انتخاب کنم. بای نامبر رو بهش میدم. اینجا به جای 13 بذارید اول بدم 10 بهش اپلای کنم. بهش میدم 15 که بهتر بشه. 15 رو بهش میدم و اوکی میکنم. برای اینم به همین صورت دان میزنم. اینم میدم 15. اوکی. المنت تایپی هم که داره رو از نوع در واقع برای پلن استریس هستش. استاندارد لینیر و اوکی رو بهش میدم و ایجادش. بذارید مش رو بزنم ببینید چه اتفاقی برای مش میفته. مشی که در واقع به ما داده میشه درست و خوبی نیست. مش درستی میخوام در واقع بهش بدم. میام اینجا این مشو که زدم رو بذارید پاکش کنم و میذارم در مشم پاک میشه. یک در واقع کرییت سرفیس بهش میدم. میام از اینجا تا اینجا میام بیرون دان رو میزنم. یک کرییت پارتیشن میزنم از اینجا تا اینجا. قطعه رو در واقع به 2 قسمت تقسیمش میکنم. بیام اینجا و این سطح رو انتخاب کنم. دان رو بزنم. مشی که در واقع میزنم از نوع مش کواد هستش و مدیال اکسس هم در واقع براش انتخاب کنم. مش کواد رو بهش میدم. کواد دامینیت نمیخوام باشه. مشی که در واقع کنترل مشی که داریم میزنیم. مدیال اکسس رو بهش میدم. اوکی میکنم. برای اینم به همین صورت کواد رو بهش میدم. مدیال اکسس اوکی میکنم. خیلی خوب این مشی هستش که براش در نظر گرفتم. حالا بذارید مش رو بهش بدم ببینید چه اتفاقی برای مش میفته. مش بهتری شده. فقط باید در واقع این خطی هم که در واقع اینجا ایجاد کردم یه بای نامبر بهش بدم که ریزتر و کوچیک‌تر و بهتر بشه. بیام این مش رو هم در واقع پاک کنم. بله. میگیرم یس. بیام اینجا این خط رو انتخاب میکنم. دان رو میزنم. بای نامبر در واقع بای نامبر 15 رو بهش بدم. بذارید بزنم 20 شاید بهتر بشه. بای نامبر 20 رو میزنم. اوکی میکنم و بذارید مش رو هم بهش بدم ببینید چه اتفاقی برای مش ما میفته. مش تقریبا میشه گفت بهتری هستش. اگر ریسترش کنم بازم بهتر میشه برای ما. بذارید این کار رو انجام بدم براتون. بذارید بدمش ببینیم اتفاقی برای کار میفته. 25 میزنم. 30 باشه خوب. 30 رو بهش میدم. اوکی میکنم. مش رو براش خواهم زد. یس. مش بهتری هستش نسبت به اون مشی هستش که در واقع انتخاب کردم. خیلی خوب این مشی هستش که برای این قطعه در نظر گرفتم. حالا در واقع مش رو انجام دادیم و وارد ماژول جاب هم میشم و مسئله رو حلش میکنم. میام اینجا جاب کنتینیو رو میزنم. اوکی میکنم. اینجا میام سابمیتش میکنم. سابمیت. حالا باید صبر کنیم تا جواب رو به ما بده. بله این گزینه که بیاد یعنی در واقع جواب ما حل شده و میتونید ریزالت رو داشته باشید. میام اینجا ریزالت رو خواهم زد. بله این صورت به حال در واقع مایزه ما بیشترین نیرویی که وارد میشه در این قسمت هست. یعنی امکان شکست در اینجا بیشتر از بقیه قسمت ها هستش که چون این نیروی در واقع بهش وارد میشه. امکان شکست در اینجا هستش که مقدارش هم در اینجا دارید میبینید. میتونید مثلا
مکس پرینسیپل رو ببینید، بیشترین مقدارش رو ببینید، ترسکاش رو ببینید و هر چی که در واقع خواستید رو میتونید در اینجا. این فشارش هم ببینم، فشار بله در اینجا کمترین فشار وارد میشه، بیشترین فشار در این ناحیه ها هستش که به قصه داره. خیلی خب دوستان، ممنون که تا اینجا بودید. این دو تا ویدیویی که در واقع در اینجا براتون قرار میدم رو حتما بزنید روش و برید ببینید. ممنون که بودید. تا قسمت دیگر شما رو خدای بزرگ میسپارم. شما رو همیشگی ما با مکانیک شو.